یه مردی به اسم تیلور دوست دختری داشته که گفته میشه توی خونه تسخیر شده ای زندگی میکرده. از اونجایی که خودش توی خونه تنها بوده ولی معمولا صدایی راه رفتن میشنیده. تیلور که دوست پسرش بوده اصلا این قضیه ها رو باور نمیکنه و طبق گفته های تیلور اون صدا به خاطر چوبای قدیمی اون خونه هستش و به همین دلیل صدایی که اونجا شنیده میشه شبیه به صدای راه رفتن هستش. تا وقتی که یک سری خود تیلور میره اونجا و دوست دخترش هم سر کار بوده. زمانی که تیلور توی خونه تنها بوده این اتفاق رو تجربه میکنه. My front camera is smashed, but I'm here at my girlfriend's house by myself. She always says it's haunted because it sounds like somebody is walking around upstairs. I've never heard it until now. I always say it's not haunted because the house is a little old. But it legit sounds like there's somebody upstairs. I will swing on a ghost, or if it's a person, I don't care. Who's up there? Oh my god, they're like at the top of the stairs. Come down these stairs and I will swing on you, I promise. وقتی که تیلور اونجا تنها بوده صدای راه رفتن از دور شنیده میشه و هرچی تیلور به سمت اون صدا میره صدا هم بیشتر میشه تا یه جایی که حتی سمت راه پله ها میره میشنوید که صدای انگار دقیقا روی پله هاست و داره به سمت پایین میادش. بعد از این اتفاق تیلور هم به احتمال خیلی زیاد قانع شده که وضعیت این خونه خیلی خوب نیستش. حتی وقتی که این ویدیو رو توی صفحش آپلود میکنه مینویسه که وقت اینه دوست دخترش خیلی سریع این خونه رو باید ترک کنه و به یه جای دیگه نقل مکان کنه. یه گروه جستجوگری میرن به یه بیمارستان متروکه‌ای که مال سال 1896 هستش. گفته میشه که اون بیمارستان اصلا وضعیت درمان خوبی نداشته و بیمارای زیادی جون خودشونو از دست دادن. همش هم به خاطر عدم رسیدگیشون بود. حالا از اینا که بگذریم این گروه وقتی میرن اونجا شروع به ضبط ویدیویی میکنن که خودشون تو اون لحظه متوجهش نشدن. بریم ببینیمش. یه سایه سیاه رنگی رو سمت چپ کنار دیوار میبینین که بلافاصله بعد از اینکه دوربین میره به سمتش از اونجا سری ناپدید میشه. چیزی که باعث تعجب میشه اینه که فقط یه پا و بخش بالا تنه رو داره و انگار اصلا سری نداره. حالا جدا از این قضیه حتی با توجه به تاریخچه این بیمارستان میشه گفت همچین اتفاقای خیلی ممکنه تو همچین مکانی رخ بده. از اونجایی که هم یه بیمارستانه و خیلی از بیمارا اونجا جونشون رو از دست دادن احتمال دیدن ارواح و موجودات ماورایی تو این مکان هستش. ولی بازم به نظر شما این جستجوگرا موفق شدن تو اینجا تصویر چی رو ضبط کنن؟ نظرتون رو حتما توی کامنت ها واسم بنویسید. 20 جولای سال 2023 یه صفحه‌ای تو تیک تاک که مربوط به ایستگاه رادیویی میشه توی آمریکای جنوبی ویدیو خیلی عجیبی رو آپلود میکنه. اونا یه مهمونی رو آورده بودن که گفته میشه اتفاقای ماورا طبیعی رو تجربه میکرده. طبق گفته اون فرد یه عروسکی رو داشته که یه عروسک دلغک بوده. بعد از اینکه اون فرد اونجا میشینه و راجبش صحبت میکنه یه وضعیت اونجایی که بودن خیلی تغییر میکنه و انگار همشون ترسیده بودن. خود شخص گفته بودش که این عروسک رو از یکی از فامیلاشون گرفته که داخل یه گاراژ پیدا کردن. ولی بعد از اینکه عروسک رو میبره توی خونش اتفاقای عجیب شروع به رخ دادن میکنه و یک دفعه موفق میشه که این اتفاقا رو ضبط کنه.
این فرد که اسمش آنتونی بوده بعد از گذاشتن دوربینی تو اونجا همچین ویدیویی رو ضبط میکنه که توی ویدیو میبینید عروسک خود به خود داره تکون میخوره. از نوع تکون خوردنش میشه فهمید که به واسطه نخ یا چیزی کشیده نمیشه و واقعا انگار یه نیروی باعث کشیده شدن اون عروسک شده. طبق گفته آنتونی صاحب این عروسک تا به امروز اون عروسک رو داخل یه قفس در بسته نگه داشته، انگار که تونسته وضعیتش رو کنترل کنه. اما خب از اونجایی که ویدیویی بعد از این ویدیو آپلود نشده و هیچ توضیح دیگه ای داده نشده، آیا باز هم اتفاقی اونجا افتاده یا نه دقیق نمیدونیم که وضعیت چجوری پیش رفته و تنها این سوال برای ما باقی میمونه که چه چیزی باعث این اتفاقا داخل خونه آنتونی میشده و همچنین آیا اون عروسک واقعا تسخیر شده بود و یا نه. فردی یه ویدیویی رو آپلود میکنه که انگار داشته ویدیویی رو از محوطه پارکینگ فروشگاهی ضبط میکرده، اما چند لحظه بعدتر یک ظاهر عجیبی وارد کادر دوربینش میشه. یک ظاهری دیده میشه که انگار داره به سمت راست کنار دیوار حرکت میکنه. این موجود رو تو توضیحات ویدیو دوئنده خطاب کردن، ولی هر چیزی که هستش میشه فهمید که این یک انسان نیستش، چون یه دفعه ظاهر میشه و حالت نیمه مریی داره. ولی بازم نظر شما برای من خیلی مهمه، حتما نظرتون رو تو اینجا واسم کامنت کنید. چهره کاملا واضح پشت سرشون دیده میشه، طوری که انگار سوار ماشین شده، ولی اون دو نفر هیچ کدوم متوجه اون چهره نمیشن. بعدم وقتی ویدیو رو دیدن حدس میزنن که یکی از آدمایی بوده که جونشو توی اون بزرگراه از دست داده، چون توی اون بزرگراه تصادفای زیادی اتفاق میفته. زمانی هم که این ویدیو رو گرفتن یه موتور سوار جون خودشو بر اثر تصادف از دست داده بود.